یکی از دوستام توی 1 سال کامل زندگیش رو 180 درجه تغییر داد. درآمدش 5 برابر شد، بدنش فیت شد، روابطش بهتر شد و حتی اضطرابی که سالها داشت کاملا از بین رفت. چطوری؟ فقط با تغییر 7 عادت ساده. و جالبه که همین عادت‌ها رو روانشناسان برتر دنیا تایید میکنن. تحقیقات دانشگاه‌های معتبر پشتشونه و هزاران نفر باهاشون زندگیشون رو تغییر دادن. تو این ویدیو قراره همه اون 7 رو باهاتون در میون بذارم. به آکادمی رشد خوش اومدید. جایی که علم با موفقیت ملاقات میکنه. من امروز میخوام 7 عادتی رو باهاتون در میون بذارم که اگه از امروز شروع کنید تا 1 سال دیگه خودتون رو نمیشناسید. اینا فقط حرف من نیست. هر کدوم از این عادتها پشتوانه علمی داره. از دانشگاه استنفورد گرفته تا MIT، از جیمز کلیر گرفته تا BJ فاگ. و مهمتر از همه، ساده‌ان. نیازی نیست زندگیتون رو کامل زیرو رو کنید. کافیه فقط شروع کنید. پس اگه آماده اید که ببینید چطوری این عادت‌ها میتونن زندگیتون رو تغییر بدن، با من همراه باشید تا انتهای این ویدیو. بریم سراغ اولین عادت. عادت شماره 1: نوشتن روزانه صبحگاهی. حالا قبل از اینکه بگید دفترچه خاطرات، جدی بذارید براتون یک داستان تعریف کنم. یکی از مشتریای یک روانشناس که من باهاش مصاحبه کردم میگفت سالها استرس شدیدی داشت. هر شب با 1000 تا فکر میخوابید. نگرانی‌های کاری، مالی، خانوادگی، همه با هم تو ذهنش چرخ میزدن. صبحها خسته بیدار میشد. انگار اصلا نخوابیده. یک روز روانشناسش یک کار خیلی ساده بهش گفت. فقط 2 دقیقه صبحها وقتی بیدار شدی، هر چی تو ذهنت رو بنویس. قضاوت نکن، ویرایش نکن، فقط بنویس. این شخص شروع کرد. روز اول فقط 3 خط نوشت. روز دوم 1 صفحه. روز سوم دوباره 2 خط. بعد از 3 ماه این شخص گفت انگار 1 تن وزنه از روی شونه‌هاش برداشته شده. چرا؟ دانشگاه تگزاس یک تحقیق روی 200 نفر انجام داد. گروهی که روزانه 15 تا 20 دقیقه احساسات و افکارشون رو می‌نوشتن، سطح استرسشون 28% کاهش یافت، فشار خونشون بهتر شد، کیفیت خوابشون بهبود پیدا کرد. چرا؟ چون وقتی شما فکراتون رو می‌نویسید، مغزتون متوجه میشه که دیگه نیازی نیست مدام اون فکر رو تکرار کنه تا فراموش نکنه. این به کاگنیتیو آفلودینگ معروفه، یعنی تخلیه شناختی. به زبان ساده، مغز شما انرژی رو صرف نگه داشتن اون فکر نمی‌کنه و میتونه به کارهای مهمتر برسه. جیمز کلیر، نویسنده کتاب معروف عادتهای اتمی میگه نوشتن مثل این میمونه که داری با خودت صحبت میکنی ولی بدون سر و صدای ذهن. پس از امروز کار شما خیلی ساده است. فقط 2 دقیقه. صبح که بیدار شدید 3 تا چیزی که تو ذهنتونه رو بنویسید. میتونه نگرانی باشه، خوشحالی، برنامه، هر چی. نیازی به کامل بودن نیست، نیازی به خوشخط بودن نیست. فقط بنویسید. یک دفترچه کوچیک کنار تخت بذارید و فردا صبح شروع کنید. خب این اولین عادت بود. نوشتن روزانه. ولی عادت بعدی؟ اون یکیه که برایان تریسی، جیمز کلیر و حتی وارن بافت ازش استفاده میکنن. و جالبه که خیلی‌ها فکر میکنن باید کارهای بزرگ انجام بدن تا موفق بشن، ولی واقعیت چیز دیگه ایه. بریم سراغ عادت شماره 2. عادت شماره 2: قانون 1% بهتر شدن. این یکی از قدرتمندترین مفاهیمیه که من تا به حال شنیدم و واقعاً میتونه زندگیتون رو تغییر بده. یکی از دوستان میخواست کتاب بخونه ولی هر بار بعد از 10 صفحه خسته میشد و ول میکرد. یک روز گفتم چرا هر روز فقط 1 صفحه نمیخونی؟ گفت 1 صفحه؟ این که خیلی کمه. گفتم خب الان چند تا کتاب در سال میخونی؟ گفت 0. گفتم پس 1 صفحه در روز 365 صفحه در سال میشه. یعنی حداقل 3-4 کتاب کامل. این دوست من شروع کرد. فقط 1 صفحه در روز. بعضی روزها 5 صفحه میخوند. بعضی روزها فقط 1 صفحه. ولی کویت نکرد. بعد از 1 سال 12 تا کتاب خونده بود. 12 تا. فقط با 1 صفحه در روز. جیمز کلیر تو کتاب عادتهای اتمی یک محاسبه جالب داره. اگه شما هر روز فقط 1% بهتر بشید، تا پایان سال 37 برابر بهتر میشید. 37 برابر.
ولی اگه هر روز 1% بدتر بشید تا پایان سال تقریباً به 0 میرسید. این قدرت کامپاوند ایفکت یا اثر مرکبه. همونطور که پول شما با بهره مرکب رشد میکنه، عادتهای کوچیک شما هم همینطورن. دانشگاه استنفورد یک مطالعه انجام داد که نشون داد افرادی که اهداف کوچیک تعیین میکنن 3 برابر بیشتر از افرادی که اهداف بزرگ دارن موفق میشن. چرا؟ چون اهداف کوچیک کمتر ترسناکن، راحتتر شروع میشن و احتمال ادامه دادنشون بیشتره. پس کار شما چیه؟ یک چیزی که میخواید بهبود پیدا کنه رو انتخاب کنید. فقط یکی. بعد بپرسید کوچکترین قدمی که امروز میتونم بردارم چیه؟ میخواید ورزش کنید؟ فقط 5 دقیقه. میخواید مدیتیشن کنید؟ فقط 2 دقیقه. میخواید پول پس انداز کنید؟ فقط 1000 تومان. کوچیک شروع کنید، ولی شروع کنید و هر روز ادامه بدید. 1 سال بعد وقتی به عقب نگاه کنید، خودتونم تعجب میکنید که چقدر جلو اومدین. خب تا اینجا 2 تا عادت رو یاد گرفتیم. نوشتن روزانه و بهبود 1%. ولی عادت بعدی چی؟ اون یکی که واقعاً گیم چنجر هست. چون اکثر مردم عادتهاشون رو اشتباه شروع میکنن و به همین دلیل موفق نمیشن. بریم سراغ عادت شماره 3. عادتهای مبتنی بر هویت. این یکی از قدرتمندترین مفاهیمیه که جیمز کلیر تو کتابش توضیح میده. بذارید براتون توضیح بدم. اکثر مردم وقتی میخوان عادت جدیدی شروع کنن، روی نتیجه تمرکز میکنن. مثلا میگن میخوام 10 کیلو کم کنم یا میخوام 10 میلیون پسنداز کنم. ولی این اشتباهه. چرا؟ چون شما فقط روی نتیجه تمرکز کردید، نه روی اینکه چه کسی باید بشید. بذارید یک مثال بزنم. 2 نفر سیگار میکشن. هر دوشون میخوان ترک کنن. به نفر اول میگن سیگار میخوای؟ میگه نه ممنون، دارم سعی میکنم ترک کنم. به نفر دوم میگن سیگار میخوای؟ میگه نه ممنون، من سیگاری نیستم. تفاوت رو دیدید؟ نفر اول هنوز خودش رو سیگاری میبینه که داره سعی میکنه ترک کنه. نفر دوم خودش رو یک غیر سیگاری میبینه. این تفاوت کوچیک تأثیر عظیمی روی موفقیتشون داره. یکی از دوستام میخواست ورزشکار بشه. سالها تلاش کرد ولی موفق نشد. یک روز بهش گفتم تو خودت رو چی میبینی؟ گفت یکی که میخواد ورزش کنه. گفتم این مشکلته. خودت رو یک ورزشکار ببین. گفت ولی من که ورزشکار نیستم. گفتم ورزشکارا چی کار میکنن؟ گفت ورزش میکنن. گفتم پس تو هم همین کارو بکن. حتی اگه 5 دقیقه باشه. تو یک ورزشکار هستی. این تغییر ذهنیت همه چیز رو عوض کرد. دیگه داشت برای ترک کردن تنبلی تلاش نمی‌کرد. داشت طبق هویت جدیدش عمل می‌کرد. یک ورزشکار. پس کار شما چیه؟ به جای اینکه بگید میخوام کتاب بخونم، بگید من یک کتابخوان هستم. به جای اینکه بگید میخوام پول پس انداز کنم، بگید من یک فرد مالی هوشمند هستم. به جای اینکه بگید میخوام سالم غذا بخورم، بگید من یک فرد سالمزی هستم. هویت بعد بدید، نه فقط رفتار. بپرسید چه کسی میخوام بشم، بعد مثل اون شخص رفتار کنید. هر عمل کوچیکی که انجام میدید یک رأی برای هویت جدیدتون. میخواید نویسنده بشید، هر روز یک جمله بنویسید. الان شما یک نویسنده هستید. میخواید ورزشکار بشید، هر روز 5 دقیقه حرکت کنید. الان شما یک ورزشکار هستید. شروع کنید و هویتتون رو تغییر بدید. خب، تا اینجا 3 تا عادت رو یاد گرفتیم. ولی 4 تای بعدی، اونا واقعاً چیزهایی هستن که خیلی کم کسی ازشون حرف میزنه و یکیشون راز اصلی موفقیت آدمهای ثروتمنده. قبل از اینکه ادامه بدیم، اگه این ویدیو تا اینجا براتون مفید بود، لایک رو فراموش نکنید. این به ما کمک میکنه محتوای بیشتر بسازیم. بریم سراغ عادت شماره 4. عادت شماره 4 دیتاکس دوپامینه. این یکی ممکنه سخت‌ترین عادتی باشه که تو این لیست هست، ولی میتونه تأثیرگذارترینش هم باشه. بذارید واضح باشم. ما توی یک جنگ هستیم. جنگ برای توجه. شرکت‌های بزرگ فناوری میلیاردها دلار خرج میکنن تا اپلیکیشن هاشون رو اعتیادآورتر کنن. اینستاگرام، تیک تاک، یوتیوب، توییتر، همشون طراحی شدن که شما رو توشون نگه دارن. چطوری؟ با دوپامین.
هر بار که یک ویدیوی جدید می‌بینید، یک لایک می‌گیرید، یک نوتیفیکیشن میاد، مغزتون یک دوز کوچیک دوپامین آزاد می‌کنه و مغز شما به این دوپامین‌های سریع و کوچیک عادت می‌کنه. نتیجه؟ دیگه نمیتونید روی کارهای سخت و طولانی مدت تمرکز کنید، چون اونا دوپامین فوری نمیدن. دانشگاه کالیفرنیا یک مطالعه انجام داد. میانگین زمان تمرکز آدم‌ها از 12 ثانیه در سال 2000 به 8 ثانیه در سال 2023 رسیده. 8 ثانیه، کمتر از یک ماهی قرمز. پس چی کار باید کرد؟ دیتاکس دوپامین. یک روز در هفته یا حتی فقط چند ساعت از همه این محرک‌های دوپامینی دوری کنید. بدون موبایل، بدون اینستاگرام، بدون یوتیوب، بدون نوتیفیکیشن، فقط شما، یک کتاب، یک قلم یا فقط سکوت. اولش سخته، خیلی سخت. مغزتون داد میزنه یک چک کوچولو کنیم، ولی بعد از چند ساعت یک چیز جالب اتفاق میفته. مغزتون شروع میکنه به ریست شدن. دوباره میتونید روی یک کتاب 30 دقیقه تمرکز کنید. دوباره میتونید یک مکالمه عمیق داشته باشید بدون اینکه چک کنید موبایلتون زنگ خورد یا نه. افرادی که این کار رو انجام میدن میگن احساس میکنن انگار یک فیلتر از روی ذهنشون برداشته شده. و این فقط شروعشه. هر هفته این کار رو تکرار کنید و ببینید چطوری قدرت تمرکزتون برمیگرده. خب تا اینجا 4 تا عادت رو یاد گرفتیم، ولی عادت بعدی یکی از مهمترین هاست، چون اینو خیلی کم کسی میگه. محیط شما قدرتمندتر از اراده شماست و اگه محیط اشتباهی داشته باشید هیچ کدوم از این عادتها کار نمیکنن. بریم سراغ عادت شماره 5. عادت شماره 5، ممیزی محیط اجتماعی. یک جمله معروف هست که میگه شما میانگین 5 نفری هستید که بیشترین وقت رو باهاشون میگذرونید. ولی این فقط یک جمله انگیزشی نیست، این یک واقعیت علمیه. دانشگاه هاروارد یک تحقیق 30 ساله انجام داد روی 10,000 نفر. نتیجه؟ اگه دوست نزدیک شما چاق بشه، احتمال چاقی شما 57% بیشتر میشه. اگه دوست شما خوشحال باشه، احتمال خوشحالی شما 15% بیشتر میشه. اگه دوست شما سیگاری باشه، احتمال سیگاری شدن شما 61% بیشتر میشه. این فقط درباره رفتار نیست، درباره ذهنیت، انرژی و حتی درآمد هم هست. تحقیقات نشون میده اگه دوستاتون درآمد بالایی دارن، احتمالاً شما هم همینطور میشید و بالعکس. چرا؟ چون ما انسان‌ها موجودات اجتماعی هستیم. ناخودآگاه رفتارها، باورها و حتی انتظارات اطرافیانمون رو کپی می‌کنیم. یکی از دوستام چند سال پیش تصمیم گرفت کسب و کار راه بندازه، ولی همه دوستاش کارمند بودن و هر بار که حرف از کسب و کار میزد میگفتن خیلی ریسکه، بهتر یک شغل ثابت داشته باشی، چرا میخوای این ریسک رو بکنی؟ اون دوست من با اینکه خیلی باهوش و پر انرژی بود، بعد از چند ماه منصرف شد. چند سال بعد با یک گروه دیگه آشنا شد. آدم‌هایی که کسب و کار داشتن، ریسک می‌کردن و دنبال رشد بودن. همون ایده رو دوباره شروع کرد. این بار همه میگفتند عالیه، چطوری میتونم کمکت کنم؟ حالا 3 سال بعد اون دوست من یک کسب و کار موفق داره. چه چیزی عوض شد؟ نه مهارتش، نه ایدش. فقط محیطش. پس کار شما چیه؟ یک ممیزی از محیط اجتماعیتون بکنید. 5 نفری که بیشترین وقت رو باهاشون میگذرونید رو بنویسید، بعد بپرسید آیا این آدم‌ها من رو به سمت اهدافم هل میدن یا عقب نگه می‌دارن؟ آیا انرژی مثبت دارن یا منفی؟ آیا رشد می‌کنن یا استگننت هستن؟ این سخته، خیلی سخت، چون ممکنه بعضی از این آدم‌ها دوستای قدیمی شما باشن، ولی شما باید انتخاب کنید. آیا می‌خواید مهربون باشید یا می‌خواید موفق بشید؟ نیازی نیست کسی رو قطع کنید، ولی باید وقتتون رو بیشتر با آدم‌هایی بگذرونید که شما رو بالا می‌کشن، نه پایین. خب تا اینجا 5 تا عادت رو یاد گرفتیم، ولی 2 تای بعدی اینا مستقیما به پول و امنیت مالی شما ربط دارن و عادت شماره 6 یکی از ساده‌ترین ولی قدرتمندترین کارهایی که میتونید برای آینده مالیتون انجام بدید. بریم سراغ عادت شماره 6، ردیابی مالی روزانه. اگه یک عادت مالی میخواید شروع کنید، این باشه. چون چیزی که اندازه نمیگیرید رو نمیتونید بهبود بدید. اکثر مردم هیچ ایده‌ای ندارن پولشون کجا میره. یک مطالعه توی آمریکا نشون داد 78% آدم‌ها نمیدونن دقیقاً ماهی چند خرج میکنن. فقط حدس میزنن و همیشه حدسشون غلطه. معمولاً 30-40% کمتر از واقعیت.
یعنی فکر میکنن ماهی 10 میلیون خرج میکنن ولی واقعاً 15 میلیون خرج میکنن. این 5 میلیون تفاوت سالانه 60 میلیون میشه. پولی که میتونستن پسنداز کنن یا سرمایه گذاری کنن. چرا این اتفاق میفته؟ چون مغز ما با اعداد بزرگ خوب کار نمیکنه. یک قهوه 50,000 تومانی کوچیک به نظر میرسه. ولی اگه روزی یکی بخرید، ماهانه 1.5 میلیون میشه. پس چیکار باید کرد؟ هر روز هر خرجی که میکنید رو یادداشت کنید. نیازی به پیچیده بودن نیست. یک اپلیکیشن ساده، یک نوتبوک یا حتی یک فایل اکسل. فقط بنویسید تاریخ، مبلغ، بابت چی. مثلا 15 دی 50,000 تومان قهوه، 15 دی 200,000 تومان بنزین، 15 دی 150,000 تومان نهار. خیلی ساده، ولی بعد از یک ماه وقتی نگاه میکنید یک چیز شگفت‌انگیز اتفاق میفته. میبینید دقیقاً پولتون کجا میره. میبینید 30% درآمدتون صرف چیزهای غیر ضروری میشه. میبینید بعضی خرجها خیلی بیشتر از چیزیه که فکر میکردید هستن. و فقط همین آگاهی رفتارتون رو تغییر میده. یک مطالعه نشون داد افرادی که خرجهاشون رو ردیابی میکنند به طور میانگین 20% کمتر خرج میکنن بدون اینکه احساس محرومیت کنن. فقط چون میدونن پولشون کجا میره. پس کار شما چیه؟ از امروز یک اپلیکیشن ساده نصب کنید یا یک نوتبوک کوچیک بردارید. هر خرجی که میکنید همونجا یادداشت کنید. فوراً. نه شب که خونه رسیدید، نه آخر هفته. الان. بعد از یک ماه همه خرجاتون رو جمع کنید و ببینید کجا رفتن. تضمین میکنم شما شوکه میشید و این شوک اولین قدم برای تغییر مالیتونه. خب تا اینجا 6 عادت رو یاد گرفتیم. ولی عادت آخر، این یکی به همه اینا معنی میده. چون اگه این عادت رو نداشته باشید، همه اونایی که یاد گرفتید کم کم فراموش میشن. این عادت همون چیزیه که تفاوت بین کسایی که شروع میکنن و کسایی که موفق میشن رو مشخص میکنه. بریم سراغ عادت شماره 7. تأمل و بررسی شبانه. این آخرین عادته، ولی شاید مهمترینش. چون این عادت همه چیزهایی که یاد گرفتید رو به هم متصل میکنه. اکثر مردم روزشون رو شروع میکنن، کلی کار انجام میدن و شب خسته میخوابن. فردا همون چرخه تکرار میشه، ولی هیچ وقت متوقف نمیشن و نمیپرسن امروز چی کار کردم، چی یاد گرفتم، چی میتونستم بهتر انجام بدم. بنجامین فرانکلین هر شب قبل از خواب از خودش میپرسید امروز چه کار خوبی کردم. استیو جابز هر روز صبح تو آینه به خودش نگاه میکرد و میپرسید اگه امروز آخرین روز زندگیم بود، آیا این کاری که امروز میخوام انجام بدم رو انجام میدادم؟ بیل گیتس هر شب 1 ساعت فقط فکر میکنه، نه کتاب، نه موبایل، فقط فکر. چرا این آدم‌های موفق این کار رو میکنن؟ چون میدونن زندگی بدون تأمل فقط یک چرخه بیپایان تکرار همون اشتباه است. پس کار شما چیه؟ هر شب قبل از اینکه بخوابید 5 دقیقه وقت بذارید. موبایل خاموش، تلویزیون خاموش، فقط شما و یک کاغذ و قلم. بعد از خودتون این 3 سوال رو بپرسید. 1. امروز چه کار خوبی انجام دادم؟ 2. امروز چی یاد گرفتم؟ 3. فردا چطوری میتونم بهتر باشم؟ جوابها رو بنویسید، حتی اگه کوتاه باشه، اشکال نداره. این 5 دقیقه تفاوت بین کسی که همینطوری زندگی میکنه و کسی که آگاهانه رشد میکنه رو مشخص میکنه. بعد از 1 ماه برگردید و بخونید چی نوشتید. میبینید چقدر رشد کردید، چقدر یاد گرفتید و چقدر بهتر شدید. و این همون چیزیه که شما رو توی 12 ماه غیر قابل تشخیص میکنه. خب، بذارید خلاصه کنیم. 7 عادتی که یاد گرفتیم. 1. نوشتن روزانه صبحگاهی برای تخلیه ذهن. 2. قانون 1% بهتر شدن، رشد تدریجی ولی مداوم. 3. عادتهای مبتنی بر هویت، تغییر از درون. 4. دیتاکس دوپامین، بازگرداندن قدرت تمرکز. 5. ممیزی محیط اجتماعی، انتخاب آدمهای درست. 6. ردیابی مالی روزانه، آگاهی از جریان پول. 7. تأمل و بررسی شبانه، یادگیری از هر روز. هر کدوم از این عادتها به تنهایی قدرتمندن، ولی وقتی همشون رو با هم ترکیب کنید، زندگیتون تغییر میکنه. نه یک شبه، نه معجزه‌وار، ولی کم کم روز به روز شما میشید نسخه بهتری از خودتون. ولی فقط خوندن کافی نیست، شما باید عمل کنید. پس از امروز فقط یکی از این عادتها رو انتخاب کنید، فقط یکی.
اونی که بیشتر باهاش ارتباط برقرار کردید، اونی که فکر میکنید بیشترین تأثیر رو روی زندگیتون داره و شروع کنید همین امروز، همین الان. 30 روز فقط روی همون یکی تمرکز کنید. بعد از 30 روز یکی دیگه اضافه کنید. تا پایان سال همه 7تاشون رو خواهید داشت و تضمین میکنم 12 ماه دیگه وقتی به آینه نگاه کنید کسی که میبینید رو نمیشناسید، چون اون نسخه بهتر، قویتر و موفقتر شماست. حالا نوبت شماست. تو کامنت ها بهم بگید کدوم یک از این 7 عادت رو قراره از امروز شروع کنید. عادت 1 نوشتن روزانه، عادت 4 دیتاکس دوپامین یا شاید یکی دیگه. حتما بنویسید، چون وقتی عمومی اعلام میکنید احتمال انجامش 3 برابر بیشتر میشه. و اگه میخواید بدونید چرا بعضی آدم‌ها با همه این عادت‌ها هنوز از نظر مالی موفق نمیشن، ویدئوی بعدی رو حتما ببینید. اونجا قراره درباره 5 تا باور اشتباه مالی حرف بزنیم که شما رو فقیر نگه می‌داره. باورهایی که خیلی از ما از بچگی یاد گرفتیم ولی کاملا اشتباهن و اگه اونها رو تغییر ندید، هیچ کدوم از این عادت‌ها نمیتونن کمکتون کنن. لینکش تو توضیحات هست یا میتونید از صفحه کانال ما پیداش کنید. اگه این ویدیو براتون مفید بود، لایک و سابسکرایب یادتون نره. ما تو آکادمی رشد هر هفته دوشنبه و پنجشنبه محتوای جدید منتشر میکنیم. محتوایی بر اساس تحقیقات علمی برای کمک به رشد شما. ممنون که تا اینجا همراهمون بودید. تو ویدیوی بعدی میبینمتون.